آدم عشق و جار نمیزنه، عمل میکنه. هر چی که بشه باید با یه آدمی ازدواج کنم که حتی نمیشناسمش مامان، حتی نمیدونم کیه. تو به خاطر اون پسره یلا قبا داری هر کاری که بابات امروز برات کرده رو فراموش میکنی واقعا؟ کجا رفته بودی؟ دانشگاهت ساعت 2 تعطیل میشه. الان ساعت 6. واسه همین همه بچه‌ها بعد دانشگاه با هم درس میخونید. شما اینطوری درس میخونید؟ दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया दुनिया में क्या बाकी रहा ख्वाहिश करे तू दिल लगी की सुन साइया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया هوری پدرت خیلی ناراحت بود. امروز باید به کمیته اجلاس جواب پس بده. لطفاً بهش یه زنگ بزن. خودت که میدونی این جواب پس دادن و چه شرایط سختی رو براش پیش میاره. پدرت نباید ناراحت باشه. هوری اون خیلی بهت وابسته است. به خاطر حال و روز تو خیلی اعصابش خورده. باشه بابا، اصلا بیا با همون دعوا کن، قیافه بگیر، هر کاری که دلت میخواد بکن. هوری لطفاً، بابات الان واقعاً به حمایت تو نیاز داره. یه زنگ بهش بزن خواهشم. فقط یه سلام کن. کجا میری؟ جمالو ببینم. من دارم باهات حرف میزنم. چی؟ دارم میگم به بابات یه زنگ بزن، یکم دلداریش بده. امروز یه جلسه خیلی مهم داره. بابا چه مشکلی داره؟ رفت و آمد یا سمت جدیدش؟ اما اون همه آیندهش نابود میشه مامان. تو به خاطر اون پسره یلا قبا داری هر کاری که بابات امروز برات کرده رو فراموش میکنی واقعا؟ بقیه دخترها حتی اگه باباشون باشون حرفم نزده باشه هیچ وقت همچین رفتاری نمیکنن. اون دخترها حتی اگه این بز و گوسفندم بزرگ شده باشن یه دفعه قربونیشون نمیکنن. مثل من. خب دلیل چیه جمال؟ هیچی استاد، فقط مشکل خانوادگی دارم. تو مطمئنی؟ بله. نه، ولی من فکر میکنم که مشکل مالی باشه. نه آقا. ببین، اگه واقعا اینطوریه خب میتونم کمکت بکنم. میتونم پرونده‌تو به مدیریت نشون بدم و امیدوارم که باهات همراهی بکنن. استاد این فقط یه مشکل خانوادگیه. مادرم تو روستا تنهاست. به من نیاز داره. حداقل امتحاناتو بده و بعد برو. چه فایده استاد؟ بالاخره که باید برم. پس چرا الان نه؟ این فقط مشکل تو نیست. این مشکل همه دانشگاه جمال. اگه میتونی بمون لطفاً. نه آقا. ممنون آقا.
تشکر. معلوم هست داری با خودت چی کار میکنی؟ همون کاری که به نفهمه. جمال این اصلاً به نفعت نیست. تو کی هستی که بهم بگی چی برام خوبه و چی نیست؟ ببین زندگی من که به باد رفته، تو چرا میخوای آینده‌تو خراب کنی؟ زندگی تو آینده من که تا دیروز همش یکی بود. الان جدا شد. یعنی اینقدر دوستم داری؟ بعد من فکر میکردم دارم به زور تو رو برای خودم میکنم. تو از منم جلو زدی که آدمش خود جار نمیزنه، عمل میکنه. تو اگه بری من دیگه چی دارم آخه؟ من مسخره نیستم هوری که دیروز دوست پسر تو، امروز فقط دوستت باشم. هوری تو میدونستی نمیتونی با من ادامه بدی، بعد برای چی منو تا اینجا کشوندی؟ جمال برای اینکه خودمم نمیدونستم بابام همچین کاری با هم میکنه. هنوزم باورم نمیشه این بلا سر من اومده باشه. حس میکردم انگار دارم فقط خواب میبینم، یه خواب خیلی بد. خواب من دیگه تموم شد، یه روزم نمیمونه. بری اونجا میخوای چی کار کنی؟ سرمو میذارم تو بغل مادرم، به جز اون هیچ چیز دیگه ای ندارم. شاهمیر جواب داد؟ نه مادر جان، جواب نداد. حتما ندیده، سرش گرم درس خوندنه. نه مادر جان، اون عکس‌ها رو که دیده. تو که اینجایی، از کجا خبر داری؟ اینو ببینید، وقتی اینجا 2 تا علامت نشون میده یعنی اینکه اون طرف عکس‌ها رو دیده. خجالت میکشه، آخه خیلی خجالتیه. حتما تعجب کرده که یه دفعه چه اتفاقی براش افتاده. مگه چه اتفاقی افتاده؟ مادر جان، بدون اینکه یه کلمه بهش بگیم براش بله برون گرفتیم. یه دفعه این همه عکس رو دیده، حتما تعجب کرده. چه ربطی به تعجب کردن داره زبیده؟ وقتی داشت از اینجا میرفت بهش گفتیم که رنگینی های اونجا رو بذاره همونجا و بیاد. دختر اینجا منتظرت نشسته. هرچی مادر جان، باید قبل از اینکه براش بله برون بگیریم بهش خبر میدادیم، نظرشو میپرسیدیم. اون دختر شفیق نیست، اون پسر غلام رسوله. اون باید خوب بدونه که رسم و رسوماتمون چیه. دیگه چجوری بهت ثابت کنم؟ اونا رو ول کردم، دارم با تو میام. این واسط کافی نیست؟ اگه فردا با یه آبرگیر رفته بیان جلوت وایسن چی؟ ها؟
تو و عشق تو واسه من کافیه جمال. چرا اون موقع عشقم برات کافی نبود؟ وقتی این انگشتر رو دست میکردی اون موقع مطمئن نبودم که تو واقعا دوستم داری. آها، حالا اگه پس فردا تو عشقمون کم گذاشتم، میخوای برگردی؟ کجا رفته بودی؟ ازت پرسیدم کجا رفته بودی؟ از دانشگاه برمیگردم. دانشگاهت ساعت 2 تعطیل میشه. الان ساعت 6. الان موقع امتحانمه. واسه همین همه بچه ها بعد دانشگاه با هم درس میخونیم. این بچه‌هایی که میگی کیا هستن؟ همه دوستا. شماها اینطوری درس میخونید؟ اینا همون بچه‌های درس خونن. این کیه؟ دارم ازت میپرسم این کیه؟ همون فرهنگیه که باهاش زندگی میکنم. ما دوستا همو که میبینیم همینطوریم. این همونه درسته؟ همون پسره که باهاش بودی؟ بله. از فردا نمیری دانشگاه. چی؟ اون انگشتری که برات آوردیم و دستت میکنی و تو همین خونه میشینی. شما نمیتونی واسه من تصمیم بگیری. اتفاقا ماییم که برای همه چی تصمیم میگیریم. ما. مامان کجایی شما؟ مامان بیا اینجا. این چی داره میگه؟ باهاش حرف بزن. از فردا دیگه دانشگاه نمیره. با کاری که کردی دیگه میخوای من چی بگم؟ الان به بابام زنگ میزنم. همه رو خبر داره. همه رو. الو بابا داداش قیصر اومده خونمون. بعد توی خونه خودمون داره منو تهدید میکنه. داره میگه نباید برم دانشگاه. آخه مگه میشه؟ نه بابا اصلا اینطوری نیست. شما که باشه حالا بابا یه لحظه ببین چی بابات به حرف تو گوش نمیکنه. با رسم ما بزرگ شده. دیگه حواستو جمع کن. تو آبروی ما هستی. این مدل زندگی خودتو باید فراموش کنی. اونطوری که ما بهت میگیم باید زندگی کنی. وگرنه حتی نمیذارم که دیگه توی این خونه هم بمونی. جمال منو با خودت ببر. من دیگه چیزی به جز تو ندارم.
هوری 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 یه بار دیگه فکر کن. انقدرم آسون نیست. روستای من انقدر از اینجا دوره که تا برسی عشق تو یادت رفته. با تو باشم خسته نمیشم. ما یه باغ کوچیک زردآلو داریم که که شکم خودتو مامان تو به بدبختی باهاش سیر میکنی. من به خاطر تو گشنگیرم تحمل میکنم. بقیه‌اش رو بگو. اگه چند روز دیگه یاد مامان بابات بیفتی اون وقت چی؟ خب بهشو میگم بیان اونجا. اگه نیومدم ببیننت چی؟ اون وقت فکر میکنم که واقعا منو کشتن دیگه. اون وقت تو بیشتر باباتو دوست داری یا منو؟ دیگه چجوری بهت ثابت کنم؟ اونا رو ول کردم دارم با تو میام. این واسط کافی نیست؟ اگه فردا با یه آبروی رفته بیان جلوت وایسن چی؟ ها؟ تو و عشق تو واسه من کافیه جمال. چرا اون موقع عشقم برات کافی نبود؟ وقتی این انگشتر رو دست میکردی اون موقع مطمئن نبودم که تو واقعا دوستم داری. آها. حالا اگه پس فردا تو عشقمون کم گذاشتم میخوای برگردی؟ جواب سوالمو بده. تو میخوای ازم خواستگاری کنی یا مصاحبه کاری بگیری؟ این سوال و جوابا خیلی مهمه. چرا درست به هم نمیگی که نمیخوای منو با خودت ببری؟ ها؟ باشه برو. چه زنده بمونم چه بمیرم فدای سرت. هوری من همینطوری دستتو نمیگیرم ببرم. اونطوری که تو منو با خودت بردی. جمال جواب تو دادم. من حس میکردم دستتو گرفتم و دارم تو رو با خودم میکشم. یه دفعه دستمو پس زدی. با 2 کلمه از زندگیت بیرونم کردی. چرا اون موقع اینجوری دستمو نگرفتی؟ چرا با شنیدن 2 کلمه جا زدی؟ من برای این چیزی نگفتم که تو از اونجا بری. اونجایی که بردمت داشت میشد گور من. بابام یه جوری منو از عرش به فرش انداخت که همگی وجودم تیکه تیکه شد.
اون موقع دست تو رو نه، انگشت بابامو ول کردم که 22 سال گرفته بودمش. منم از همین موضوع میترسم. که دست منو ول کنی و دوباره دست باباتو بگیری. الان یه راه از اینجا داریم تا روستا، ولی از روستا دیگه هیچ راهی نیست. اون وقت کجا بریم؟ برای همین دوباره حسابی فکر کن. دیگه هیچ راه برگشتی وجود نداره. کجا رفته بودی؟ پیش جمال. داری با آبروی بابات بازی میکنی؟ چیزی که برای بازی به هم دادین، منم با همون بازی میکنم مامان. تو چی میخوای؟ چی میخوای؟ که زودتر از موعد بیان و ببرنت؟ چه فرقی میکنه؟ ببرنم اونجا یا همینجا؟ برای من دوتاش عین همه. تو داری به خودت بد میکنی. خیلی بد. نه، من متوجه فرهنگشون شدم. الان دیگه دارم عین راه و روش اونا عمل میکنم. عین زنای اونا که فقط دنبال شوهر میگردن. منم همین کارو میکنم. دیگه حتی یه قدم هم از این خونه پاتو نمیذاری بیرون هوری. مامان من نمیفهممت. کدوم سمت وایسادی؟ داری از کدوم فرهنگ طرفداری میکنی؟ مادر که مادری، همه جا یه فرهنگ داری، مگه نه؟ هیچ وقت مادرتو درک کردی؟ حرفمو گوش دادی؟ باشه، الان گوش میدم. به هم بگو، عین یه مادر با هم حرف بزن. دخترم، تو با جنگیدن نمیتونی از اونا پیروز بشی. اول باید یه ذره جلوشون کوتاه بیایی، بعد حرفتو به کرسی بشونی. یه ذره حواستو جمع کن. بذار ازدواج کنی، شوهرت بیاد، بعد هر طور دلت خواست زندگی کن. مامان، من گفتم دخترتم، ولی داری با هم تو جایگاه زن یکی دیگه حرف میزنی. خب چی میخوای؟ چی بهت بگم؟ نصیحتم نکن، فقط سعی کن منو درک کنی. مامان، من غم تو رو درک میکنم. نمیتونم بروز بدم که چی داره توی دلم میگذره دخترم. وقتی به اون خونه، به اون خانواده، به اون فرهنگ فکر میکنم دلشوره میگیرم. باباتم که حالش بدتر از منه. 1000 بار این حرفا رو شنیدم مامان. بابا به خاطر قول و ارزش‌های اونا مجبوره. شما هم به خاطر رابطت با بابا. من که گفتم نمیشه با قسمت جنگید. من نمیفهمم مامان. اونایی که برامون کار میکنن، مادر صفورا میتونه با قسمت بجنگه، ولی شما نمیتونی. اون دخترشو برداشت از تو روستا آورد شهر، بعد شما داری میگی من خودمو با شرایط اونا وفق بدم؟ بابای صفورا داشت خیلی اذیت میکرد. لاتولوتا آمده بودن دخترشو ببرن. پس چرا دلت واسه من نسوخت؟ برای چی این ازدواج قبول کردی؟ تو واقعا چی میخوای هوری؟ اینکه من بردارم تو با خودم فراریت بدم؟ اگه فرارم کنم حق دارم.
حتی فکرشم نکن هوری، وگر نباید مثل صفورا بری خونه یکی کلپتی کنی. حداقل نفس کشیدنش به میل خودشه. پس برو با یکی فرار کن. برو آبرومونو ببر و جلوی همه خار و خفیفمون کن. اگه شما با بابا ازدواج نمی کردی چی کار می کردی؟ حداقل به فرار فکر نمی کردم. یعنی همه ی زندگیت گریه‌زاری می کردی ولی ازدواج نمی کردی؟ آره شاید. من حتی این گزینه رم ندارم. هر چی که بشه باید با یه آدمی ازدواج کنم که حتی نمیشناسمش مامان، حتی نمیدونم کیه. هوری بالاخره همه چی درست میشه. بسپارش به خدا. سپردمش به خدا که دارم با زندگیم ریسک میکنم مامان. سرمو خم نکردم، سرمو بالا گرفتم و وایسادم. داری به چی فکر میکنی؟ ها؟ به چی فکر میکنی؟ دارم فکر میکنم چی کار کنم. به حرف شماها باشه یا به میل خودم. که چه تصمیمی درستی؟ فکرمو کردم جمال. راه دیگه ای به جز اومدن با تو ندارم. منم ببر هر جا و هر طوری که دلت بخواد. هر جا و هر طوری که دلت بخواد. هوری کارت ملی تو آوردی؟ جمال 2 تا هم عکس. الان میام. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.